بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و على آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خداوند متعال در سوره الحجر می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا انما سكرت ابصارنا بل نحن قوم مسحورون. دوستان، ما در رابطه با قرآن و جهان صحبت می کنیم. خداوند متعال در قرآن عظیمشان در پهلوی مسائل ایمانی، اعتقادی و عبادی و دیگر مسائل قرآن، یکی از مسائل علمی را هم برای ما انسان ها و بشر بیان نموده است. مسائل علمی همون مسائل است که 14 قرن قبل نازل شده است، ولی عصر که قرآن کریم دو نازل شد یک عصر ابتدایی بود. انسان ها به اون مسائلی که امروز دسترسی داره در او وقت دسترسی نداشتن. تکنولوژی و پیشرفتی که انسان ها امروز کردن 100 سال قبل نبود، حتی 50 سال قبل نبود. امروز انسان ها آنقدر سریع در مسائل علمی پیشرفت و ترقی میکنن که در هر سال، شاید در هر ماه، یک چیز جدید را اونها اختراع بکنن. به خاطر چی؟ به خاطر خدمت به بشر. مثلا ببینید تا 20 سال یا 30 سال پیش شاید کمتر مردم با سیستم اینترنتی آشنایی داشتن. بعد از او تلفن های بود، تلفن های با سیم، و بعد از او تلفن های بی سیم جور شد که او را ما موبایل میگوییم. این چی هستی؟ تکنولوژی هست. اگر ما 50 سال قبل این را تصور میکردیم که وقت می آید که یک نوع دستگاه هست که در او سیمی موجود ندارد، ولی از طریق ماهواره ها چی میکند؟ ارتباطش با دیگر انسان ها و گوشه و کنار جهان برقرار می شود. شاید کمتر انسان ها را می پذیرفتند. حتی یک 20 سال قبل، وقتی که ما چپ میگوییم، همون چپ هایی که حیثیت ذاکره را دارد، یعنی حافظه را دارد، معلومات دو حفظ می شود، وقتی که یک کسی یادآوری میکرد عقل نمی پذیرفت که یک چیزی باشد که بسیار از نگاه جسم کوچکی دارد، ولی در همون چپ ها یا حافظه یا ذاکره هزاران معلومات جابجا می شود. شاید عقلی را نمی پذیرفت، ولی امروز این ما می بینیم. اگر بپذیریم یا نپذیریم او را می بینیم، چرا که دید انسان ها امون نهایت درجه یقین هست. دید نهایت آیا آخری درجه یقین هست که دیگه شک و شبهه نیست. وقتی که ما میگویم یک ورق هست، یک کاغذ هست، ورق هست، به این معنی نیست که یک چوب است. یک کسی بگوید نه خیلی ورق نیست، چوب است. این عین یقین میگوید. عین یقین یعنی با چشم میبینیم که چی است؟ یک کاغذ است، ورق است، یک صفحه است. اگر کسی بگوید نه خیلی ورق نیست، چوب است یا سنگ است، خلاف عقل و منطق است. پس به این معنی است دوستا، هر چیزی که جدید کشف می شود او را عین الیقین میگوییم. شاید امروز ما در قرن 21 قرار داریم، در سال 2019، در سال 2019 میلادی و یا 1440 هجری قمری و یا 1397 هجری شمسی. این سال است که ما دو قرار داریم. مثلا فعلا ما در ماه اول سال 2019 قرار داریم، در ماه جنوری، در ماه جنوری سال 2019 قرار داریم.
در یعنی تقریبا آغاز قرن 21 هست. شاید 10 سال بعد، 20 سال بعد، 30 سال بعد چیزهایی را انسان ها اختراع کنند که از عقل و تصور ما دور هست. شاید اگر کسی همون چیزها را برای ما بگوید عقل ما را نپذیرد، ولی امکان دارد. هر چیز ممکن هست، هر چیز ممکن هست. شما میبینید که امروز هواپیما یا طیاره که در او 100 نفر، 200 نفر، 300، 400، 500، 600 تا 1000 نفر نشستن، خیلی براحتی هر کس دم کرسی و چوکی خود نشسته، غذا نوش جان میکنه، بسیار براحتی کتاب خود مطالعه میکنه، با دوست خود صحبت میکنه، در داخل هواپیما یا طیاره حرکت میکنه. این هواپیما چی هست؟ این همش از وسایل مختلف درست شده است و خلاصه او رو ما ممکن آهن بگوییم، یک وسیله آهنی که توسط هواپیما انسان ها از یک کشور به کشور دیگر، از یک سرزمین به سرزمین دیگر به بسیار سرعت و مدت کم و کوتاه اونها سفر میکنن. این چیز این تکنولوژی است دوستا. اگر 100 سال قبل برای مردم میگفتین که وقتی میرسد که انسان ها یک چیز را درست میکنن که نامش است هواپیما یا طیاره، شاید اونها نمیپذیرفتن که آهن چی نوع حرکت میکند. آهن است و مردم دو نشسته است به بسیار راحتی و آرامی حرکت میکند. عقل یعنی او را نمیپذیرفت. ما در تاریخ یک حادثه داریم یا داستان داریم، او را داستان سلیمان علیه السلام میگویند که یکی از پیامبران بزرگ خداوند متعال بود، هم پیامبر بود و هم پادشاه بود. هم پیغمبر بود و هم پادشاه بود. خداوند متعال برای سلیمان علیه السلام معجزه های داده بود که برای هیچ بشر دیگر نداده. یکی از معجزه های سلیمان علیه السلام بود که توسط بادها غدوها شهر و رواحها شهر، که مسافات یک ماه در بسیار مدت کوتاه طی میکرد. کی بود؟ سلیمان علیه السلام بود. این معجزه بود. برای کی؟ برای سلیمان علیه السلام. او را ما تکنولوژی نمیگوییم، معجزه بود. چرا که خلاف توان بشر در همون زمان او چیز حرکت میکرد. این معجزه مختص به سلیمان علیه السلام بود. دیگر کسی نمیتوانست که چی بکند این کار انجام بدهد. حتی معجزه هایی بود که تا روز قیامت دیگه او تکرار نخواهد شد. خداوند متعال برای بعض پیامبران داده بود، معجزه های داده بود که تا روز قیامت تکرار نخواهد شد. مثلا سلیمان علیه السلام به خداوند متعال توان صحبت کردن با پرنده ها، حیوانات، حشرات، زبان اونها رو میفهمید و حتی جنیات. آیا ممکن هست که به اساس پیشرفت و ترقی و علم انسان ها و بشر وقتی فرا رسد که ما زبان پرنده ها رو بدانیم یا حشرات رو بدانیم؟ ناممکن هست. برای خداوند ممکن هست ولی در توان بشر نیست. این یک نمونه. این نمونه دیگه شه بگوییم که یکی از معجزات پیامبر علیه السلام الاسراء و المعراج، از مکه به بیت المقدس رفت توسط براق و از بیت المقدس به طرف آسمان رفت و اونجا 7 آسمان سپری کرد و به سدرة المنتهی رسید و اونجا با خداوند متعال ملاقات کرد و خداوند متعال برایش چی کرد؟ تحفه نماز را برایش هدیه داد. حالا سوال اینجاست که بشر میتواند وقتی برسد که به آسمان سفر کنن، یعنی آسمان دنیا. امروز بشر سفر میکنن، مثلا توسط
یعنی همون خودروهای فضایی رفتن به ستاره های مختلفی، به مهتاب رفتن یا به مریخ رفتن یا دیگر ستاره ها. انسان ها به فضا رفتن، این شک نیست، یعنی ما او را رد نمی کنیم. ولی آیا وقتی خواهد رسید که انسان ها به آسمان برسن، آسمان دنیا، این چیز ناممکن هست. هر قدر انسان ها ترقی کنن، پیشرفت کنن، اختراع کنن، ابتکار کنن، باز هم خداوند برایشان مرزهای را محدود ساخته است که از این مرزها شما پیش رفته نمیتوانید. ما در رابطه به انسان ها صحبت میکنیم. چرا؟ به خاطر ازی که مسافه که در بین زمین و آسمان هست، این را علما تحدید کردن که به میلیون ها سال میرسد. میلیون ها سال. ولی پیامبر علیه السلام این مسافه را از زمین به آسمان و اونجا از آسمان اول، آسمان 2، 3، 4، 5، 6، 7 آسمان پیامبر علیه السلام این مسیر پیمود و دوباره از این سفرش برگشت و همه این جریان در چند ساعتی از شب صورت گرفته بود. یعنی حادثه معراج در چند ساعت شب صورت گرفته بود. آیا این تکنولوژی بود؟ نه خیر. این ما معجزه میگوییم. معجزه بود که حتی از توان پیغمبرها هم خارج بود. یعنی معجزه این میگوید که خود پیغمبر توان ندارد، ولی خداوند متعال این زمینه را برش مساعد میکند که این کار بکند. مثلا یکی از معجزه های پیغمبران معجزه موسی علیه السلام بود. موسی علیه السلام چی میکرد؟ عصای داشت، وقتی که عصا را به زمین پرتاب میکرد او مار و اژدها میشد. آیا وقتی خواهد رسید که یک کسی عصا را باندازد مار و اژدها شود؟ ساحرا میکنن ولی اونها چشم بندی میکنن، حقیقت ندارد، ولی معجزه حقیقت دارد. به این خاطر است وقتی که ساحرای فرعون معجزه موسی علیه السلام را دیدن، عاجل ایمان آوردن. ساحرا ایمان آوردن، گفتن که این سحر نیست، این معجزه است و این پیغمبر است. معجزه از پیغمبر صورت میگیرد و سحر از ساحر. سحر یک مسئله تخیلی هست، یک حالت تخیلی هست که خداوند متعال در قرآن کریم میفرماید بل خیل لهم، یعنی حتی برای موسی علیه السلام وقتی که ساحرا همون چوب ها و رسمان ها را انداختن و او شکل ما را گرفت، به حرکت آمدن، خداوند گفت که خیل لهم. خیل یعنی در تخیلشون آمد که مار هست، ولی هیچ چیز نبود، همون رسمان و همون چوب است. اما معجزه حقیقت است، این تخیل نیست. معجزه تخیل نیست، حقیقت است. و معجزه حتی از توان پیغمبران خارج است. این قدرت خداوند بر انسان میده. مثلا پیغمبر علیه السلام این توان نداره که بگوید ما 1 ساعت باز اسراء و معراج، سفر اسراء و معراج آغاز میکنم. نه خیر، این به امر خداوند شد. یعنی معجزه چیزی نیست که هر لحظه پیغمبران او را بتوانند انجام ده. نه خیر. وقتی خداوند متعال برای موسی علیه السلام میگه و الق عصاک فاذا هی ثعبان مبین، این عصات به زمین پرتاب کن، بعد از او اژدها رو مار میشود. ایتونا بود که هر وقت موسی علیه السلام او را منداخت و مار و اژدها میشه. نه خیر، به امر خداوند و در اوقات معینه. وقتی که مناظره آمد بین موسی علیه السلام و فرعون و ساحرا، در اونجا بود که خداوند متعال گفت که از عصات استفاده کو که ما مار و اژدها قرار میدیم تا فرعون به حقیقت تو و به نبوت تو و به رسالت تو ایمان بیاورد و ساحرا هم بداند که تو ساحر نیستی بلکه تو پیغمبر هستی. پس معجزه هم به چی؟ به اراده خداوند صورت میگیرد. در رابطه به عیسی علیه السلام خداوند برشان معجزه مختلفی داده بود و عیسی علیه السلام
در موردش آمده است. چی آمده است؟ که و یحیی الموتى باذن الله، و یحیی الموتى باذن الله، مرده ها را زنده میکرد باذن الله، و پرنده ها را از گل و خاک درست میکرد و دو پف میکرد و میپرید باذن الله. باذن الله بود. و یبرئ الاکمه والابرص باذن الله. ابره و امو کسی که پس بود یا مثلا چشم نداشت، وقتی که عیسی علیه السلام دست خود بالاش کش میکرد و چی میشد از بیماریش، چی میشد؟ شفا میافت. این کلش به اذن الله، به اذن الله ذکر شده است، یعنی به امر خداوند. هدف ما چیز دوست؟ هدف ما است که بعضی چیزهایی است که او به توقف نیاز دارد، ما دو پیشرفته نمیتونیم. مثلا ما یک نمونهش خدمت شما عرض کردیم که معجزه ها کارهای خارق العاده بود که در او عصر زمان از هر کس چنین کار انجام شده نمیتونست. و یک مثال دیگه شو بگویم که بسیار واضح است و خداوند متعال هم در قرآن کریم ذکر کرده است، از جمله معجزه های پیامبر علیه السلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اقتربت الساعة و انشق القمر. انشقاق قمر، دو پاره شدن مهتاب. این خداوند متعال معجزه قرار داد برای پیغمبرش. در کتاب های سیرت و تاریخ آمده است وقتی که مشرکین عنادشان بیشتر و بیشتر شد، خداوند متعال برای پیغمبرش این معجزه را داد که توسط انگشت مبارکش اشاره نمود طرف چی؟ طرف مهتاب، و او مهتاب دو حصه شد، یکیش به یک طرف کو رفت و دیگرش به طرف دیگری کو رفت و انسان ها این حالت دیدن. این انشقاق القمر مختص به پیامبر صلی الله علیه وسلم بود. اگر ما بگوییم که شاید وقت برسد که انسان ها به اساس تکنولوژی و پیشرفت و ترقیشان هم این کار انجام بده، این ناممکن هست. یعنی اونجا حدود ذکر شده است. پس معجزه چیزی است که مختص به پیغمبرها هست. معجزه چیزی است که خداوند متعال او را تنها و تنها برای پیغمبرها داده است. پس این دوستان عزیز موضوع پیشرفت و ترقی انسان ها و حدود و مرزهایش که انسان ها در همون محدوده میتوانند پیشرفت و ترقی کنند و از او بیشتر توان از او را ندارند. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و